بسم الله الرحمن الرحیم. بیان احکام اسلامی درس سوم، فضیلت ماه مبارک رمضان. الحمد لله رب العالمین و صلاة و سلام علی خیر خلقه محمد و علی آله و اصحابه اجمعین. شنونده های عزیز افغانستان مگزین، درود خداوند بر شما باد. امیدوار هستم که خوب و خوش و سرحال باشین. اینک طبق وعده آغاز میکنیم با درس سوم ما و فضیلت ماه مبارک رمضان که دوستان عزیز خواهش کرده بودن و من انشاءالله پیرامون این موضوع بیانات را خواهم داشت در خدمت شما و از بارگاه خداوند متعال استدعا دارم که خدایا روزه و نماز و طاعت همه ما را به دربار خود قبول بگردان و صلح سرتاسری را در افغانستان عزیز ما حاکم بساز و دوستانی که در هر کجای از این گیتی پهناور هستند صحت و سلامت برشان عطا بفرما. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان ایمانا واحتسابا غفر الله له ما تقدم من ذنبه. صدق الله العظیم و صدق رسول الله صلی الله علیه و سلم. پروردگار متعال در قرآن کریم در آیه که بیان کردم می فرماید ماه رمضان کدام ماه است؟ ماهی که در او قرآن را نازل کردیم، ماهی است که از جمله ماه‌های پرمیمنت سال است که در این ماه خداوند متعال قرآن عظیم الشان را نازل کرده. هدی للناس و بینات من الهدى والفرقان. این ماه یعنی ماهی است که قرآن کریم همان کتاب هدایتگر راهنمای بشریت در این ماه نازل گردیده. پیامبر صلی الله علیه و سلم می فرماید که من صام رمضان ایمانا و احتسابا، کسی که روزه ماه مبارک رمضان به ایمان و به اخلاص کامل بگیره خداوند متعال آنچه که گناهایش است او را می بخشه و عفو میکنه. در حدیث دیگه پیامبر صلی الله علیه و سلم بیان میکنه اذا جاء رمضان، زمانی که ماه مبارک رمضان میرسه، فتحت ابواب الجنه، دروازه های جنت باز میشه، و غلقت ابواب النار، و دروازه های دوزخ بسته میشه، و ینادی منادی من السماء، و یک ندا کننده از آسمان صدا میکنه فیا باغی الخیر اقبل، ای طلب کننده خیر بشتاب، و یا باغی الشر اقصر، و هی طلب کننده شر کوتاهی کن. و فإن اولها مغفرت رحمت و اوسطها مغفرت و آخرها عتق من النیران. ماه مبارک رمضان دارای 3 ده است، یعنی 30 روز به 3 ده تقسیم میشه. 10 اولش 10 رحمت پروردگار است، یعنی به این معنا که اگر کسی روزه ماه مبارک رمضان ایمانا و احتسابا میگیره و او را فرمان خداوند جل جلاله بر بالای خود انجام میده، خداوند جل جلاله او بنده خدا شامل رحمت خود میسازه، یعنی رحمت خدا همراه او بنده خود شامل حال میسازه. و در دهه دوم ماه مبارک رمضان یعنی دهه مغفرت، اگر انسان به قصد ثواب و به نیت ازی که خداوند متعال راضی بگردانه روزه را میگیره و احکام اسلامی را انجام میده، خداوند جل جلاله گناههای گذشته از او را مغفرت میکنه و او را میبخشه. دهه سومش عتق من النیران یا خلاصی از آتش دوزخ است. خداوند متعال میفرماید کسایی که این دهه آخر ماه مبارک رمضان روزه میگیرن و توبه میکنن و احکام اسلامی رو بالای خود تطبیق میکنن، خداوند متعال به سبب اینمی ماه مبارک رمضان و به سبب اینمی دهه روزدار را از آتش دوزخ نجات میده. در حدیث قدسی از پروردگار روایت است به پیامبر صلی الله علیه و سلم میگه بوی دهن روزدار از بوی مشک و عنبر کرده پیش ما زیباتر و خوبتر است. همانطور در حدیث دیگه بیان میکنه، میگه که روزدار 2 اجر دو خوشی داره. خوشی اولش در وقت افطار است، زمانی که انسان افطار میکنه مقتضای طبیعت بشریت انسان خوشحال میشه و یک خوشحالی بر انسان رخ میده و این فرق بین کسایی است که روزه دارن و روزه ندارن که از این خوشحالی مستفید نمیشه. و در مرحله دوم خوشحالیش زمانی که هجر و ثوابش خداوند میگه من برش میتم، در او زمان هم بسیار خوشحال میشه. و در حدیث دیگه پروردگار میفرمایه که روزه از ماست و ما ثواب روزه را میتم، یعنی اجر و ثواب هر عمله
ملائکه نوشته میکنن در نامه اعمال انسان و روزه را پروردگار میگه اجرش ما برای انسان ها میتون. خب حالا روزه چی است؟ روزه عبارت از اجتناب کردن از خوردن، نوشیدن، سخن لهو و لعب، مراودات جنسی و سایر چیزهایی که انسان را به اصطلاح تقویت میبخشه و انسان را به اصطلاح سر حال میسازه، مانند پیشکاری کردن ویتامین ها و امثال از او. اجتناب کردن از او موارد از طلوع صبح صادق تا زمان غروب آفتاب به نام روزه یاد میشه، چنان که پروردگار میگه ثم اتم الصیام الی اللیل، شما روزیتان تا غروب آفتاب یا تا شب ادامه بدین. میگه در حدیث شریف است که در روز قیامت پروردگار متعال بابی را در جنت گذاشته به نام باب ریان و در این باب و در این دروازه فقط کسایی داخل میشن که اونها روزه داشته باشن و کسایی قبل از روزه‌دارا هیچ کسی از او دروازه وارد نشده و زمانی که روزه‌دارها داخل میشن و به اصطلاح به جنت میرن دیگه او دروازه بسته میشه و هیچگاه این دروازه برای کس دیگه باز نمیشه به جز از روزه‌دار. در ماه مبارک رمضان، در دهه آخر ماه مبارک رمضان، دهه قدر است، یعنی شبهای قدر است که شبهای طاق است، 21 23 25 و 27 ماه مبارک رمضان و 29 به نام شبهای قدر یاد میشه. شب قدر او شب است که پروردگار میفرماید لیلت انا انزلناه فی لیلة القدر، قرآن را ما نازل کردیم در شب قدر و ما ادراک ما لیلة القدر. چی کس برای شما گفت که لیلة القدر چی است؟ لیلة القدر خیر من الف شهر. میگه لیلة القدر به اندازه 1000 ماه بهتر است، یعنی یک شب، عبادت یک شب برابر به 1000 ماه دیگه است، ماه غیر رمضان. چرا؟ تنزل الملائکه و الروح، خداوند ملائک و حضرت جبرائیل در دنیا نازل میکنه. شب قدر به دنیا پایین میشه. چی میگن؟ تنزل فیها باذن ربهم من کل امر، به اجازه پروردگارشان پایین میشن به خاطر انجام دادن امور. چی میگن در روی زمین که میگن سلام هی حتی مطلع الفجر، درود و سلامتی میگن. به کی میگن؟ به کسی که روزه ماه مبارک رمضان گرفته، به کسی که قیام اللیل میکنه، به کسی که در شب قدر نماز نفل میخوانه، به کسی درود میگن، به کسی دعا میکنن که او در شب قدر با خداوند جل جلاله راز و نیاز داره. دوستان عزیز، بین بنده و بین خداوند متعال رازی است که هیچ کس نمیفهمه. قلب بنده با پروردگار چنان رابطه داره که هیچ کس نمیدانه و هیچ کس نمیفهمه جز پروردگار میفهمه. پس اگر ما عبادت میکنیم، اگر ما اطاعت میکنیم و اگر ما هر کار میکنیم به خاطر خداوند متعال بکنیم. نیت ما ای باشه که خداوند متعال از ما راضی باشه. اگر خداوند راضی بود جنت هم از ما است و اگر خداوند راضی بود کل کارهای دنیاوی و اخروی ما جور است. و اگر خداوند از ما ناراضی باشه، خدای ناخواسته، یا عمل ما در او ریاه در کار باشه، باز هم بیفایده است و ما نمیتونیم که به اصطلاح خداوند راضی بسازیم. باز عمل ما کدام فایده و ثوابی هم نداره. ماه مبارک رمضان فضائل و به اصطلاح خوبی های زیادی را داره که در احادیث ذکر شده. چنان که میگن خواندن نماز نفل در ماه مبارک رمضان به اندازه نماز فرض در ماه های دیگه است. خواندن نماز نفل در ماه مبارک رمضان به اندازه خواندن نماز فرض در ماه های دیگه است. و خواندن نماز فرض در ماه مبارک رمضان اجر و ثوابش به اندازه 70 فرض است، یعنی 70 نماز در دیگه ماه ها و یک نماز فرض در ماه مبارک رمضان هست. و نماز تراویح هم از جمله سنت است که پیامبر صلی الله علیه و سلم خوانده و بعد از نماز فرض خفتن خوانده میشه و خداوند جل جلاله اون امور در عبادات ما و شما حساب میکنه، در نمازهایی که قضا شده در طول سال در او حساب میکنه. و ای به این معنا هم نیست که ما قصد نماز قضا کنیم بگوییم در رمضان میخوانیم. انسان است، به انواع مختلف مریضی هاست، تکلیف هاست،
وقتی نماز ما فوت میشه، بنان خداوند جل جلاله نمازهای نفلی را که ما در ماه مبارک رمضان میخوانیم به اندازه فرض به ما ثواب میده و این را به ما به اصطلاح اجرش میرسانه. موضوع دیگه ای است که ما در قبال ماه مبارک رمضان چی وظایف داریم، چی کارها رو باید بکنیم که از این فضایل و از این خوبی های این ماه پربرکت و پرمیمنت مستفید شویم. دوستان عزیز، ما وظایفی را هم در قبال ماه مبارک رمضان داریم. اول ای که ماه مبارک رمضان ماه تزکیه نفس است. ما باید نفس خود پاک بگردانیم. از چی پاک بگردانیم؟ از ریا، از غیبت، از بهتان، از شیطنت، از بدبختی ها و آنچه که شیطان میخواد ما را اغوا بکنه. چون در این ماه مبارک رمضان در حدیث شریف گفتیم که وصفدت الشیاطین و از شیطان ها به زنجیرها بسته میشن و تا پایان رمضان با ما نمی باشن. برای نفس خود و معنویت خود قسم قوی بسازیم که تا رمضان بعدی شیطان دیگه هیچگاه نتانه ما را فریب بده. بحث دیگه ای است که ما از دل غریب هایی که هستن یا کسایی که غربا هستن ما هم از دل اونا بیم، به این معنا که دست اعانت و کمک برای غریبا داشته باشیم، یا کسایی که میگن رهی نیک مردان آزاده گیر، چو ایستاده دست افتاده گیر، یعنی دست کسایی که از ما کرده کمتر هستند دست از اونها را هم بگیریم. و این یکی از وظایف دیگه است که ما در قبال ماه مبارک رمضان داریم. وظیفه سوم ما و شما در قبال ماه مبارک رمضان ای است که خود از امیر با پروردگار خود متوسل بسازیم. یعنی به این معنا که پروردگار انسانها را دوست داره، هیچگاه نمیخواد که انسانها به دوزخ برن، هیچگاه نمیخواد که انسانها را عذاب بکنه و هیچگاه نمیخواد که انسانها را شکنجه بکنه در آخرت. بلکه دین اسلام 1,24,000 پیامبر، کتابهای آسمانی و همه بر هدایت ما و شما انسانها آمده و خداوند متعال در کارهایی کم ثواب زیاد رمانده. چی میگه؟ میگه که من جاء بالحسنة فله 10 امثالها. کسی که یک نیکی را انجام بده در ماه مبارک رمضان یا در غیر رمضان، خداوند متعال برش 10 ثواب میده. و من جاء بالسیئة فلا یجزا الا مثلها. اگر کسی یک بدی را انجام میده، خداوند متعال به اندازه یک بدی برش پاسخ میده. ای برادر مسلمان، ای خواهر عزیز، ای انسانی که خدا تو را قلبا دوست داره، خدا تو را به خاطر ازی آفریده، خلافت زمین را از دیگر موجودات گرفت به ما داد تا حکم خدا را در روی زمین پیاده بکنیم. ببین که خدا چقدر ما و شما را عزیز میشماره و ارج میگذاره. من جاء بالحسنة فله 10 امثالها. کسی که یک نیکی میکنه خدا 10 چند برش میده. و من جاء بالسیئة فلا یجزا الا مثلها و هم لا یظلمون. و کسی که یک بدی را انجام میده، خدا به یک بدی میده، یعنی به اندازه یک بدی برش میده. و میگه که و هم لا یظلمون، خدا میگه من بر بالای شما ظلم نمیکنم. من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حیاة طیبا ولنجزینهم اجرهم باحسن ما كانوا یعملون. میگه کسی که از شما زنها و مردها، پیش خدا فرق نداره که زن است یا مرد است، من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن، فقط چی باشه؟ مسلمان باشه. من عمل صالحا من ذکر او انثى، اگر عمل صالح را انجام میده یک زن یا یک مرد و او مسلمان است، فلنحيينه حیاة طیبا، خدا میگه من برش در جنت زندگی پاک و زندگی گوارا و دائمی میتم. ولنجزینهم اجرهم باحسن ما كانوا یعملون، و اجر و پاداش میتم آنچه که عمل کرده، اجر و پاداش برش میتم چنان که عمل کرده. پس بر من و تو است ای مسلمان که به خدا نزدیک شویم، به خدا اندیوال باشیم، دوست باشیم، رفیق باشیم، فرمانبردار باشیم، تابعدار باشیم و آنچه که پروردگار گفته بیان بکنیم. روزه ماه مبارک رمضان فرض است، چنان که پروردگار میگه یا ایها الذین آمنو، ایان کسانی که ایمان دارین، کتب علیکم الصیام، بر شما روزه فرض شده، کما کتب علی الذین من قبلکم، چنان که بر پیشینیان شما فرض شده، لعلکم تتقون، تا شما تقوا پیشه گیرین. قبل از ما و شما روزه رمضان 10 ماه بود، ولی چون که پروردگار اجر 1 بر 10 بر امت پیامبر قائل است، بنان 10 ماه به 1 ماه کاهش یافت. روزه ماه مبارک رمضان برای ما و شما 1 ماه است. ایام معدودات، ماه مبارک رمضان چند روز معدود است.
فمن شهد منکم الشهر فلیصم. زمانی که شما مهتاب را میبینین روزه بگیرین. چی معنا؟ معنا ای که وقت 30 شعبان پوره میشه و شما شب هلال ماه مبارک رمضان میبینین، از فردا روزه بگیرین. ماهای قمری یا 30 است یا 29، در هر کدام که هلال معلوم شد شما روزه بگیرین. و زمانی که شما شب هلال عید را دیدین، فردا شما عید بکنین، یا 29 است یا 30، هیچ پروا نداره. ماه مبارک رمضان گاهی 29 می باشه و گاهی هم 30. و اگر آسمان ابر می باشه شما 30 روز را کامل کنین، یعنی شعبان 30 روز بسازین باز روزه بگیرین. و اگر آسمان در ماه مبارک رمضان هم ابری می باشه، قابلیت رؤیت هلال نمی باشه، شما 30 روز پوره کنین باز روزه بگیرین. انشاءالله این مشکل حل است، به خاطر از اینکه در دنیای مختلف در سراسر گیتی میتونن مهتاب ببینن و اگر یک جای ابرالود باشه امروز دهان به دهکده تبدیل شده و این بس تقریبا حل است. خب من کان منکم مریضا او علی سفر، اگر شما مریض هستین که او مرض بر شما ضرر میرسانه برای روزه شما میتونین که روزه نگیرین، او علی سفر یا در سفر باشین، فعدت من ایام اخر، باز از سفر و مریضی که برگشتین بگیرین. اینجا بحث فقهی است دوستان عزیز که اگر شما مریض هستین و مریضیتان لا علاج هست، یعنی هیچ وقت جور نمیشه، مثل تکلیف های قلبی، شکر و امثال از او، شما میتونین در بدل از او فدیه بتین. یعنی فدیه به این معنا که در مقابل هر روز شما یک مسکین باید 3 وقت طعام بدین و خداوند جل جلاله از شما ایره میپذیره. و اگر مریضیتان لا علاج نیست، مثل مریضی ماهیانه از خانم ها و طفل آوردن 40 روز بعد از او، و یا مریضی هایی که موقت می باشه، یا مریضی های مثلا تکالیفی که با دوا و تداوی برطرف میشه، شما بعد از او میتونین که روزه تانه بگیرین. و این روزه میشه که از 1 سال باشه، 2 سال باشه. یعنی مثلا فرضاً امسال یک کس روزش فوت شده، در طول سال نتونست گرفته، 10 سال از بالایش گذشت، میتونه بعد از 10 سال بگیره. خداوند متعال او را برنامه اعمالش میرسانه. ولی پیامبر صلی الله علیه و آله میفرماید تعجیل خوب است، چون خوف از مرگ است و مبادایی که مرگ بر شما فرو برسه و شما را بگیره. فلهذا کوشش کنین که روزه‌تان و نمازهایتان که قضا میشه هر چیز زودتر باید بخوانین و او را انجام بدین که خدای ناخواسته مرگ نرسه و شما بر گردنتان قضایی نمانه که بعد از مرگ فدیه داره و وارثین شما باید فدیه بدن. ولی آنچه که به دست خود انسان شوه او بهتر است. بحث دیگه ای بود که روزه مکروهات و شکننده ها و باطل کننده ها داره، که از ما هم سوال شده بود که شکننده های روزه چی است. دوستان عزیز، آنچه که از خوردن، نوشیدن، پیچکاری کردن ویتامین و به هر ذره داخل کردن مواد تقویت کننده به داخل میده از جمله شکننده های روزه است. مباشرات و مراودات جنسی از جمله شکننده های روزه است و روزه را باطل میکنه. اما در مکروهات هم داره روزه و چیزهایی که روزه را مکروه میسازه اوی است که اگر ما بناحق چیزی را به دان خود بندازیم یا فرضاً کوشش کنیم که بناحق چیزی را بوی بکنیم یا به اصطلاح بریم بالای دیگ و او را بویش استشمام کنیم و از بویش لذت ببریم، و یا به اصطلاح نان را به قصد شوخی به دان خود بیندازیم و پس تف کنیم و همچون مسائل میتونه که روزه ما را مکروه بسازه. و بعض آرایشایی که بسیار غلیظ باشه و با بوی باشه، توأم با بوی باشه و به اصطلاح تحریک کننده باشه یا خوشایند باشه، اون طور چیزا مکروهات روزه است. و شکننده های اگر کسی قصدن روزه خود مشکنانه یا روزه خود باطل میسازه، او باز کفاره داره. کفارهش چی است؟ یا 2 ماه باید روزه را پیاپی بگیره، فصیام شهرین متتابعین که در قرآن عظیم شان است، و همچنان یا 60 مسکین باید 3 وقت نان بده که این کفارهش کم قوی تر است. و اگر در بین کفاره یعنی 59 روز روزه بگیره باز 1 روز بشکنانه باز کفارهش باطل میشه. فلهذا کفاره اینمی است که باید روزه را قصدن کسی نشکنانه. و اگر کسی سهوا روزه را میخوره
یعنی فکرش نیست، جایی میه خبر نیست که اینجا روزه است، دسترخوان نان یا چیزی رو پیدا میکنه میخوره تا زمانی که آگاه نشده، ولو سیرام کرده باشه، ولو 10 گلاس آب خورده باشه. وقتی که خبر به مجرد که میفهمه فورا لقمه را از دان خود دور برته و او را نخوره. در اون صورت باز روزش باطل نمیشه و در اون صورت روزه را میتونه که انجام بده و روزش پابرجا هست و این هیچ کدام مشکل نداره. خب بحث دیگه که سوال شده بود که ما در اروپا کار میکنیم، آیا روزی ما حلال است یا چگونه؟ بله، کسایی که در اروپا کار میکنن یا در آمریکا یا در هر مملک اسلامی دیگه، اگر اونا با کفار کار میکنن ولی کارشان ضد دین اسلام نیست، در مغازه دکانداری میکنن یا چیز مفروشن یا به اصطلاح کار روزمزد انجام میتن، با اخلاص انجام بتن، با خوبی انجام بتن، به خاطر انسانیت انجام بتن، هیچ انشالله مشکل نیست. روزی شما حلال است و شما میتونین که از اون ماش استفاده کنین، روزه بگیرین و نماز بخوانین. خداوند متعال قبول میکنه و همسایه‌ای که کافر هم باشه بالای انسان حق داره، بالای مسلمان حق داره به قصد همسایه بودنش. و چیزهایی که از بازار میخرین مثل نان، برنج، کچالو و ترکاری و همچون چیزها هیچ درش مشکل نیست. اگر از کافر هم بخرین حلال است و هیچ مشکل. اسلام انسانیت را ارج میگذاره و هیچ مشکل نداره. اما در بحث گوشت و روغن هایی که مثل ژلاتین و اینا باشه احتیاط بکار است که بحث حرمت نباشه. گوشت ماهی هیچ مشکل نداره از هر جایی که بخرین، ولی گوشت که ذبح شده مانند گوشت گاو، گوسفند و مرغ، در این مورد شما دوستان عزیز کوشش بکنین که نظر فقهایی که در عموم منطقه تان است، چون من نمیتونم در این مورد قضاوت بکنم، نرفتیم و ندیدیم، بنان نظر عموم فقهایی که است، مسجدی که در منطقه شما است، نظر از اون مسجد بگیرین و بگوین که چی نظر براتون میته، مطابق از او از کجا بخرین گوشت و عمل بکنین. فقط در این مورد دیگه ترکاری و برنج و لوبیا و هر چی که باشه هیچ نوع مشکل نیست، شما میتونین بخرین بخورین، آزاد باشین. سرزمین از خداوند است، تمام گیتی از آن الله است و افطار و سحرتان را هم مطابق امو مسجد نزدیک تنظیم بکنین و انشاءالله که هیچ مشکل درش نیست. و پایان ماه مبارک رمضان دوستان عزیز، پروردگار به ما و شما یک تحفه میته به نام عید است و عید همان خوشی از برآمدن امتحان ماه مبارک رمضان است. او عید دوستایی که ماه مبارک رمضان را به خوبی سپری میکنن، با تمام تواناییشان سپری میکنن به خاطر خدا، پس زمانی که فارغ میشن خداوند برشان عید میته و در او عید خوشی بکنن، هر لباس نو بپوشن و با دوستایشان رابطه سلام علیک و خوبی داشته باشن و با دوستایشان رفت آمد بکنن انشالله بعد از ختم این ویروس کرونا. و یک دعا بکنن دوستان عزیز که خداوند آفت از سر ما و شما رفع بکنه و خداوند متعال ما و شما رو کمک بکنه که از این ویروس فلاکتبار نجات پیدا کنیم و از احوال از دوستا بگیرین و با یک دیگه تان صحبت کنین و به خانه یک دیگه تان برین و انشالله که عید ما پر از خوشی و صمیمیت باشه. و بحث دیگه در فایل های بعدی انشالله پی خواهیم گرفت. اقول قولی هذا استغفر الله لی و لکم و لسائر المسلمین برحمتک یا ارحم الراحمین.